توی این ویدیو میخوام درباره این صحبت کنم که برنامه‌نویس شدن چه مزیت‌ها و امکاناتی رو در اختیار شما میذاره و اگه برنامه‌نویس بشید به چه چیزهای خفنی میرسید. سعی کردم این ویدیو رو یه مقدار انگیزشی بسازم که اگه در حال یادگیری برنامه‌نویسی هستی انگیزه بیشتری پیدا کنی. پس هر کاری که داری بذار کنار و خوب گوش کن که چی میگم، چون ممکنه بعد از این ویدیو مسیر زندگیت عوض بشه. سلام دوستان، وقت شما بخیر. محمد رضا هستم، برنامه‌نویس. اولین مزیتی که برنامه‌نویس شدن در اختیار شما میذاره درآمد بالا هستش. خیلی‌ها رو دیدم که میگن برای برنامه‌نویسی نباید انگیزه مالی داشته باشی و اگه انگیزت مالی باشه موفق نمیشی. دوستان این حرف وقتی درسته که انگیزه مالی تنها انگیزه شما برای یادگیری برنامه‌نویسی باشه و شما به برنامه‌نویسی هیچ علاقه‌ای نداشته باشی و صرفاً به خاطر درآمد بالاش بخوای بیای برنامه‌نویسی یاد بگیری. در اون صورت بعد شما نمیتونی داخل برنامه‌نویسی موفق بشی، چون به برنامه‌نویسی علاقه نداری و تا یه باگی بخوری و یا یه مشکلی پیش بیاد احتمال داره که جا بزنی. اما اگه به برنامه‌نویسی علاقه‌مندی هیچ اشکالی نداره یه گوشه چشمی هم به مسائل مالی داشته باشی. بالاخره مسائل مالی تو زندگی همه مهمه و هممون با مشکلات مالی دست و پنجه نرم میکنیم و خیلی دلمون میخواد که یه شغلی داشته باشیم که درآمدش بالا باشه که بتونیم رفاه بیشتری رو توی زندگی برای خودمون ایجاد کنیم. اگه تا اینجای ویدیو رو پسندیدی دکمه لایک و فشار بده و کانال رو سابسکرایب کن. دیگه الان کسی نمیتونه منکر این بشه که درآمد برنامه‌نویسی بسیار بالاه و برنامه‌نویس‌ها به نسبت خیلی دیگه از کارمندها درآمد بسیار بالاتری رو دارن، چون خیلی از کارمندها رو که الان من میبینم با حقوق‌های وزارتکاری یا نهایت چند تومن بالاتر از وزارتکار دارن کار میکنن، اما توی بازار برنامه‌نویسی اینطوری نیست و حقوق‌های برنامه‌نویس‌ها چندین برابر وزارتکار هستش. حتی برنامه‌نویس‌های جونیور و تازه کار که به تازگی برنامه‌نویسی شروع کردن و تجربه کمی دارن، حقوقشون از حقوق وزارتکار چندین تومن بالاتر هستش. شما اگه بتونی تخصص مورد نیاز توی برنامه‌نویسی رو به دست بیاری، میتونی درآمدهای بسیار بالایی و چه از نظر کارمندی و یا چه از نظر فریلنسری تجربه کنی. البته به شرطی که به سطح تخصص کامل برسی و بتونی به عنوان یه نیروی متخصص شناخته بشی. یکی از نکات خیلی مهمم اینه که شما زبان برنامه‌نویسی رو برای شروع انتخاب کنید که یادگیریش آسون باشه و ورود به بازار کار با استفاده از اون زبان راحت تر باشه. توی این ویدیو که بالا گذاشتم بهتون یه زبان برنامه‌نویسی بسیار عالی معرفی میکنم که با استفاده از اون به راحتی میتونید وارد بازار کار بشید. مزیت دومی که برنامه‌نویس شدن برای شما ایجاد میکنه امکان خوداشتغالی و کارآفرینی هستش. دوستان توی اکثر زمینهای شغلی شما اگه بخوای کارآفرینی کنی و از فاز کارمندی بیای بیرون و برای خودت کار کنی، مجبوری یه مغازه‌ای، یه دفتری، یه مکانی رو اجاره کنی و یه سری وسایل داخلش بریزی و کلی خرج کنی تا کم کم بتونی به درآمد برسی. اما توی برنامه‌نویسی قضیه بسیار متفاوت هستش و شما اگه بخوای برای خودت کار کنی نیازی به اجاره کردن هیچ مکانی نداری و صرفاً با داشتن یه دونه لپتاپ میتونی پروژه بگیری و داخل خونه کار کنی. و اگه تو خونه حوصله‌ات سر رفت میتونی بری توی کافه، توی کتابخونه یا هر جای دیگه که اتمسفرش رو دوست داری بشینی و کار کنی و لذتش رو ببری. البته تا وقتی که به صورت انفرادی کار میکنی و اگه بعداً خواستی تیم جمع کنی و به صورت تیمی کار کنی دیگه بهتری که یه جایی رو تهیه کنید که تیم اونجا ساکن بشه و با هم کار کنن. ولی پیشنهاد من به شما اینه که اول به صورت کارمندی شروع کنید و بعد از چند سال که تجربتون بالاتر رفت و نیازهای بازار رو متوجه شدید و سطح ارتباطاتتون هم بالاتر رفت به صورت فریلنسری کار کنید. بعدش مورد بعدی که شما با برنامه‌نویس شدن میتونی به دست بیاری احترام و آرامش بیشتر داخل محیط کار هستش. دوستان خیلی رو راست بهتون بگم، شما اگه توی یه زمینه‌ای، حالا چه برنامه‌نویسی باشه، چه مکانیکی باشه، چه هر کار دیگه‌ای، شما اگه توی یه زمینه‌ای متخصص نباشی و صرفاً به عنوان یه نیروی کار ساده وارد بازار کار بشی، احتمال این که داخل یه شرکتی، کارخونه‌ای، جایی استخدام بشی و توی اونجا شما رو نادیده بگیرن و یا بهتون بی‌احترامی کنن
خیلی بالاه، چون خیالشون راحته و شما یه نیروی کار ساده هستی و اگه بخوای باهاشون قطع همکاری کنی، اونا به راحتی یکی دیگر رو جایگزین شما میکنن. اما شما وقتی که یه نیروی متخصص باشید، قضیه بسیار متفاوت هستش و اون شرکت یا اون سازمان نمیتونه به راحتی جایگزینی برای شما پیدا کنه و جایگزین کردن یه نیروی متخصص برای اون سازمان بسیار پرهزینه و ریسکی هستش و هیچ تضمینی نیست که اصلا بتونن کسی رو جای شما بذارن یا نه. البته این خیلی بستگی به سطح تخصص شما داره که شما چقدر متخصص هستی و تو اون تخصص شما و تو اون سطحی که شما قرار دارید چه مقدار نیرو داخل بازار کار وجود داره. به خاطر همین کارفرماها همه تلاششون رو میکنن که نیروی متخصص رو راضی نگه دارن که یه وقت از ادامه همکاری منصرف نشه، که اگه منصرف بشه کسی که بیشترین ضرر رو میکنه همون کارفرما و سازمان هستش و نیروی متخصص به راحتی میره یه پوزیشن شغلی دیگه با درآمد بهتر و امکانات بهتر رو پیدا میکنه. این تخصص شما باعث میشه توی مجموعه احترام بالاتر و قدرت مانور بیشتر و همچنین قدرت اظهار نظر توی مباحث فنی و بیزینسی رو داشته باشین که باعث بشه اعتماد به نفس شما هم خیلی بره بالا. البته این نباید باعث بشه که شما از اون شرایط سوء استفاده کنید و ببینید که سازمان نمیتونه جایگزینی برای شما پیدا کنن دیگه هر کاری دلتون میخواد بکنین و خب قطعا شما هم اینجوری نیستید. دوستان، برنامه نویسی 1001 مزیت داره که به چند تاش داخل این ویدیو اشاره کردم. شما برای این که بتونی به این مزایا برسی باید بسیار تلاش کنی، بسیار علاقه‌مند باشی و صبور باشی. هیچ موفقیتی یه شبه به دست نمیاد و شما باید تایم بذاری براش و مطمئن باش هر چه تایم بیشتری برای یادگیری بذاری در آینده مزایای بهتر و بیشتری نصیبت میشه. بهت تبریک میگم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی. این معنیش اینه که تو به برنامه نویسی علاقه‌مندی و قصدت از ورود به این حوزه بسیار جدیه. اصلاً هم به مشکلاتی که توی مسیر قراره برات پیش بیاد فکر نکن، چون شما وقتی که داخل مسیر قدم میذارید خدا دستتون رو میگیره و بهتون کمک میکنه و میبینید که مشکلات چجوری مثل گلو حل میشن و میرن کنار. اگه براتون جذابه که من چجوری برنامه نویسی رو شروع کردم و این مشکلات رو چجوری زدم کنار و در آخر تونستم برنامه نویس بشم، این ویدیو رو حتما ببینید. توی این ویدیو داستان خیلی جذاب برنامه نویس شدنم رو تعریف کردم. البته به نظر خودم خیلی جذابه، حالا امیدوارم که به نظر شما هم جذاب باشه. این ویدیو رو حتما ببینید.